توی این مسئله یه تیر داده شده و صورت سوال میگه که اگر تنش مجاز کششی توی این تیر 110 مگاپاسکال و تنش مجاز فشاری 150 مگاپاسکال باشه، ماکسیموم مقدار پی رو پیدا کنید طوری که توی قسمت BC تنش ها از تنش مجاز بالاتر نره. بعد از پیدا کردن ماکسیموم مقدار پی، ماکسیموم مقدار آ رو هم پیدا کنید طوری که این تنش ها از حد مجاز توی قسمت بی آبی و CD بالاتر نره. خب اول من میام و چون میخوام از رابطه سیگما و MC آیوم استفاده کنم، اول بیام و مرکز سطح این تیر رو حساب کنم و مومانت اینرسی رو. خب پس اول مرکز سطح رو حساب میکنم. من تیری دارم به این شکل، تی شکل، و هم نیاز داریم که مرکز سطحش رو حساب کنیم. خب محور رو به صورت در نقطه مبدا رو در نقطه Y در نظر گرفتم، در نقطه پایین سمت چپ. تیر رو تقسیم میکنم به دو تا سطح 1 و 2 و میام و مرکز سطحش رو حساب میکنم. خب میدونیم که رابطه مرکز سطح یعنی Y بار هست سیگما Y آی تقسیم بر سیگما آی. خب برای سطح شماره 1 وای بار می شود. خب سطح شماره 1 مرکزش وسطش هست، ارتفاع رو داریم 150 تا، پس مقدارش میشه 75 ضرب در مساحتش که هست 150 ضرب در 12.5 به اضافه سطح شماره 2 مرکزش وای بارش تا پایین میشه 12.5 تقسیم بر 2 که میشه 6/25. یه 150 تا هم داریم، پس میشه به اضافه 156/25 ضرب در مساحتش که هست 200 ضرب در 12.5 تقسیم بر مجموع مساحت ها 12.5 ضرب در 150 به اضافه 12.5 ضرب در 200. خب اگر این مقدار رو حساب بکنیم، وای بار میشه 121/43 میلیمتر. یعنی محل وای بار که تقریبا یه همچین نقطه‌ای هست، یه همچین خطی هست، میشه 121/43. این مقدار هست 121/43. خب من این رو پاک کنم که تمیزتر بنویسمش. این محل وای بار شده 121/43. میتونیم فاصله رو تا بالا هم حساب کنیم. مقدار فاصله رو تا بالا اگر حساب بکنیم میشه 150 به اضافه 12.5 منهای 121/43 میشه 41/07. پس این تیکه هم هست 41/07. خب این مقدار وای بار. حالا بریم مومانت اینرسی رو حساب کنیم حول محور مشکی رنگ. مومانت اینرسی یا آی. مومانت اینرسی سطح پایین میشه 1/12 عرضش که هست 12.5 ضرب در ارتفاع به توان 3 به اضافه نیاز به انتقال هم داره، چون معلومه مومانت اینرسی رو حول این خط حساب کردم. پس انتقالش میدم به اضافه مساحتش 150 ضرب در 12.5 ضرب در، خب فاصله چقدر هست؟ من کل فاصله دارم 121/43. این فاصله هم نصف 150 تا میشه 75 تا. پس من 121/43 رو منهای 75 اگر بکنم فاصله این دوتا محور به دست میاد. 121/43 منهای 75 میشه 46/43. پس به ضرب در 46/43 به توان 2 به اضافه حالا مساحت، حالا مومانت اینرسی سطح شماره 2 میشه 1/12 عرضش که هست 200. پس 1/12 200 ضرب در ارتفاعش که هست 12.5 به توان 3 به اضافه نیاز به انتقال هم داره، چون من مومانت اینرسی رو حول این خط حساب کردم. پس به اضافه با مساحتش 200 ضرب در 12.5 ضرب در فاصله دوتا محور. فاصله دوتا محور چقدر هست؟ خب فاصله کل رو داریم 41/07. من بایستی نصف عرض رو در اصل نصف 12.5 رو ازش کم کنم. پس میشه 41/07 منهای 6/25 میشه 34/82. پس ضرب در 34/82
ممیز 82 به توان 2. خب کل این مجموعه رو ضرب در 10 به توان منهای 12 هم میکنم که تبدیل بشه به متر به توان 4 و مامان ارسی به دست میاد 10 ممیز 62 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر به توان 4. خب مامان ارسی به دست اومد برای این سطح. حالا بیام سراغ نمودار. برای این سطح من دیاگرام گشتاور خمشی و نیروی برشی رو ترسیم میکنم. توی نقاط مختلف من خطوط رو ترسیم بکنم. میدونیم که ما الان اینجا 2 تا تیر داریم، 3 تا تیر داریم. توی نقطه بی پین شده، پس اینجا به خاطر اینکه تیر بی سی کاملا متقارن هست، هم از لحاظ هندسی هم از لحاظ بارگذاری، عکس العمل تکیهگاه ها اینجا مقدارش هست پی. و اگر مجموعه رو در نظر بگیریم، عکس العملش توی تکیهگاه های آ و دی هم پی خواهد بود. پس و اینجا یه گشتاور هم داریم دیگه، گشتاور ام رو هم توی تکیهگاه های آ و بی خواهیم داشت. گشتاور ام رو هم اینجاها داریم. خب دیاگرام نیروی برشی رو اول ترسیم بکنم و بعدم بیام سراغ دیاگرام گشتاور خمشی. برای دیاگرام نیروی برشی از سمت چپ شروع میکنم. ما یک نیروی پی میبینیم که تا انتهای تیر ثابت هست. این مال تیر آبی. خود تیر آب بعد تیر بی سی رو اگر نگاه بکنیم، خب تیر بی سی هم عکس العملش همین پی هست. پس نیرو رو توی تیر بی سی هم اگر بخوام ترسیم بکنم، همون دیاگرام رو داریم رو به بالا، از صفر شروع کردم رو به بالا اومدم، میام تا نقطه زیر نیروی پی، اسمش رو بذاریم نقطه مثلا ای. اینجا رو اسمش رو بذاریم نقطه ای، اینجا رو هم بذاریم نقطه اف. خب از نقطه ای به اندازه پی بیایم پایین، بعد ثابته، دوباره به اندازه پی میایم پایین و بعد ثابته تا بریم به نقطه سی که حرکت میکنی رو به بالا و از اون طرف همین اتفاق رو توی نقطه سی دی هم داریم. پس دیاگرام نیروی برشی برای 3 تا تیر به این شکل خواهد. خب حالا دیاگرام گشتاور خمشی رو ترسیم بکنیم. اگر تیر بی سی رو در نظر بگیریم، دیاگرام گشتاور خمشی برای بی سی توی نقطه بی گشتاور 0 هست. پس من اینجا بایستی گشتاور 0 داشته باشم، همینجور توی نقطه سی. خب میتونم این سطح رو اضافه بکنم و بگم که اینجا این گشتاور رو مقدارش رو داریم و بعد ثابت و بعد میاد پایین که مقدار این گشتاور میشه 2.4 ضرب در پی. پس مقدار گشتاور اینجا هست 2.4 پی. این مقدار گشتاور. خب همینطور این مقدار رو هم اگر بخوام رو به سمت چپ حرکت بکنم از نقطه در اصل بی، قاعدتا بایستی به این شکل بیام پایین و از این طرف هم به این شکل میام پایین. پس مقدار M توی نقطه آ اول تیر چقدر هست؟ میشه این مساحتش هم هست پی ضرب در آ. پس مقدار M اینجا هست پی ضرب در آ. خب حالا بریم سراغ محاسبات. برای تیر BC یه شکل هم بکشم. تیر BC کلا این تیر به این شکل در اصل تغییر شکل میده. اگر دقت بکنیم از نقطه آ به این شکل میاد پایین و بعدش این شکلی خم میشه و بعد دوباره میره توی نقطه دی. پس شکل خمش تیر هم به این شکل هست. خب اول تیر BC رو در نظر بگیریم. توی تیر BC ما تغییر شکل این شکلی داریم، یعنی پایین کشیده میشه و بالا فشرده میشه. خب برای پایین که کشیده میشه من اول تنش ها رو محاسبه میکنم. می نویسم سیگما برای تیر BC، پس اول حل میکنم. می نویسم سیگمای ماکس توی تنشن، توی کشش، که کشش کجا هست؟ قسمت پایین تیر هست. توی قسمت پایین تیر تنش مجاز کششی رو داریم 110 مگاپاسکال و تنش مجاز فشاری رو داریم 150 مگاپاسکال. اینو در نظر داشته باشیم. خب برای کشش 110 مگاپاسکال تنش مجاز هست برابر با خب ماکسیموم گشتاور توی تیر BC چقدر هست؟ 2.4 پی. پس اممون که میشه 2.4 پی، میخوام از رابطه سیگما برابر با MC آیوم استفاده کنم.
ضرب در C. خب میزان کشش توی پایین تیر هست، پایین تیر رو فاصلش رو داریم 121 ممیز 43 121 ممیز 43. پس ضرب در 121 ممیز 43 10 به توان منهای 3 تقسیم بر مومان اینرسی که هست 10 ممیز 62 10 به توان منهای 6. خب میتونیم مقدار پی رو حساب کنیم. مقدار پی از این رابطه میشه 4 کیلو نیوتن. حالا اگر بریم سیگمای ماکس رو توی تیر بی سی برای فشار حساب کنیم. برای فشار تنش مجاز رو داشتیم 150 مگاپاسکال. چک بکنیم دوباره صورت سوالو. 150 مگاپاسکال. بله 150 مگاپاسکال برابر با خب گشتاور که بوده 2.4 پی ضرب در فاصله تا نقطه ماکس یعنی قسمت بالا که داشتیم 41 ممیز 0.7. پس ضرب در 41 ممیز 0.7 10 به توان منهای 3 تقسیم بر مومان اینرسی 10 و 62 10 به توان منهای 6. خب میتونیم پی رو از این رابطه هم به دست بیاریم. مقدار پی از این رابطه میشه 16 صدم کیلو نیوتن. خب قاعدتا کمترین پی میشه جواب ما. پس مقدار پی مجاز هست چقدر؟ 4 کیلو نیوتن. این مال قسمت الف که گفته بود مقدار پی رو حساب کنید. توی قسمت ب میگه مقدار آ رو حساب کنید طوری که تنش توی تیر آ از حد مجاز بالاتر نره. خب تیر آ به این شکل خم میشه، تیر آبی، و میبینیم که قسمت فشار میفته پایین و قسمت کشش میفته بالا. پس میام و برای تیر آبی هم حساب میکنم. برای تیر آبی خب سیگمای ماکس و تنشن توی کشش قسمت بالا بود دیگه. مقدارش اولا مقدار مجازش هست 110 ضرب در 10 به توان 6. خب مقدار امش چقدره؟ پی ضرب در آ. پی رو داریم، پی رو دیگه الان حساب کردیم، مقدار مجازش شد 4 کیلو نیوتن. پس میذارم 4 کیلو نیوتن ضرب در آ ضرب در خب کشش توی قسمت بالا اتفاق افتاده بود. قسمت بالا هم 41 ممیز 0.7 هست مقدارش. پس ضرب در 41 ممیز 0.7 ضرب در 10 به توان منهای 3. مومان اینرسی هم داریم 10 و 62 10 به توان منهای 6. خب میتونیم از این رابطه مقدار آ رو حساب کنم برای قسمت کشش در است. مقدار آ میشه 7 ممیز 11 صدم متر. خب برای قسمت فشار چه اتفاق میفته؟ سیگمای ماکس توی فشار اولا تنش مجاز رو داریم 150 مگاپاسکال مساوی با خب مقدار نیرو گشتاور رو داریم 4 ضرب در 10 به توان 3 آ ضرب داره. خب فاصله تا پایین رو باید حساب کنیم 121 ممیز 43. پس ضرب در 121 ممیز 43 10 به توان منهای 3. مومان اینرسی رو هم داریم 10 و 62 ضرب در 10 به توان منهای 6. خب میتونیم از این رابطه هم آ رو محاسبه کنیم. مقدار آ میشه 3 ممیز 27 صدم متر. پس خطرناکترین یا بگیم کمترین طولی که یا بگیم بیشترین طولی که مجاز هستیم بگیریم مقدار 3 ممیز 27 صدم متر. چون اگر بیشتر بگیریم تنش توی فشار که پایین تیر هست از حد مجاز میزنه بالا. پس برای قسمت ب جواب میشود 3 ممیز 27 صدم متر و برای قسمت آ نیروی مجاز میشه 4 کیلو نیوتن. خب اگر من بخوام تغییری توی این مسئله بدم برای اینکه شما مسئله رو حل بکنید، لطفاً حل بکنید. اگر همین سوال رو به شما بدن فقط این پی هایی که اینجا میبینید یکیش رو به بالا باشه، یکیش رو به پایینه، یکیش رو به بالا باشه و همین مسئله رو مجدد حل کنید. یعنی اگر نیروها به این شکل باشه، حالا میزان پی مجاز برای اینکه تیر بی سی تنشش از تنش مجاز بالاتر نره چقدر هست و بعد هم مقدار آ رو محاسبه کنید برای اینکه ببینید حد اکثر مقدار آ برای اینکه تنش توی قسمت آبی و سی دی از حد مجاز بالاتر نره چقدر میشه. لطفاً جوابها رو توی کامنت بنویسید.